اسین داری چی میگی؟ پشت تلفن این همه حرف وارد کرده و تو هیچی بهش نگفتی؟ اصلا نذاش من حرف بزنم، فقط خودش حرفشو زد و قطع کرد. خب قطع کنه، مگه نمیتونستی خودت زنگ بزنی؟ اشتباهه، تو نباید اجازه میدادی اون حرفا رو به تو بزنه. حالا بی خیال، دیگه اتفاقی که افتاده، ولی اینو نمیفهمم چطور یهویی همچین فکری به ذهنش رسیده، یهویی بهم زنگ زد و حرف بارم کرد و گوشی رو قطع کرد. اسین تو اصلا نمیشناسیش. اون سر شهزادم دقیقا همین کارا رو میکرد. حالا هم با تو میکنه. اون میخواد به خودش توجهتو جلب کنه چون بهش محل نمیدی. ولی به نظر من مسئله این نیست. اسین تو چرا نمیخوای بفهمی؟ دخترایی که مثل الینا هستن با همین حرکتهای سبکسرانه توجه مردم به خودشون جلب میکنن. حالا این حرفا رو بی خیال. مگه امروز همدیگر رو دیدیم که در مورد الینا حرف بزنیم؟ راستی بگو ببینم، اون خواستگارت چی شد که مامانت اصرار داره باهاش ازدواج کنی؟ هیچی نشد. نمیذارم هم چیزی بشه. نه، منظورم اینه که حتما برای خودت فکرایی کردی و تو کی میخوای همینجوری مجرد بمونی؟ چرا؟ مگه تو هم تنها نیستی؟ مگه تو هم مجرد نیستی؟ من فرق میکنم. من مردم و مردا یکم راحت ترن، ولی تو این جامعه شرایط برای زنا تا حدودی سخت تره. من زن ضعیفی نیستم. بی خیال، دست به کار شو. یعنی چی دست به کار شو؟ گفتنش آسونه ولی عمل کردنش سخته. با کی ازدواج کنم؟ مگه در خونم خواستگارا صف کشیدن؟ با کی ازدواج کنم تو بگو. با من. با من ازدواج میکنی؟ اسین؟ این چه شوخی؟ حنا، من جدیم. تو داری جدی میگی؟ راستش خیلی وقت بود بهش فکر میکردم، ولی شجاعتشو نداشتم. حالا که حرفش پیش اومد گفتم حرف دلمو بهت بزنم. خب نظرت چیه؟ با من ازدواج میکنی؟